بابا شما آبداری شما تمام نشد؟ ما اصلا آب ندارم بابا این ور باز میکردم این ور آب دارم کار و این ور ندارم که چی فرق میکنه؟
هنوزم سیراب نشدی آقای بچی؟ نه؟ هنوزم سیراب نشدی؟ من هنوز این بر نمیدم چه سیراب نشدی؟ من یا من خاطر تشلم چرا نمی‌گیری فرام؟ زایده شما یوسف که بالا بود همین بالا بود یوسف نبود تو حتما برده خدا قوت سوهیل نمیاد میگه کار دارن